نه چون اهل خطا بودیم رسوا ساختی ما را، که از اول برای خاک دنیا ساختی ما را. ملائک با نگاه یأس بر ما سجده می کردند، ملائک راست می گفتند، اما ساختی ما را. که باور می کند با اینکه از آغاز می دیدی، که منکر می شویم آخر خودت را ساختی ما را. به ظاهر ماهیانی ناگزیر از تنگ تقدیریم، تو خود بازیچه اهل تماشا ساختی ما را. به جای شکر گاهی صخره ها در گریه می گویند، چرا سیلی خور امواج دریا ساختی ما را. دل آزردگانت را به کام آتش افکندی، به خاکستر نشاندی، سوختی تا ساختی ما را. کبریای توبه را بشکن، پشیمانی بس است. از جواهرخانه خالی نگهبانی بس است. ترس جای عشق جولان داد و شک جای یقین. آبروداری کن ای زاهد، مسلمانی بس است. خلق دلسنگند و من آینه با خود میبرم، بشکنیدم دوستان دشنام پنهانی بس است. یوسف از تعبیر خواب مصریان دل سرد شد، 700 سال است میبارد فراوانی بس است. نسل پشت نسل تنها امتحان پس می‌دهیم، دیگر انسانی نخواهد بود، قربانی بس است. بر سر خوان تو تنها کفر نعمت می‌کنیم، سفره‌ات را جمع کن ای عشق، مهمانی بس است. از صلح میگویند یا از جنگ میخوانند، دیوانه ها آواز بی آهنگ میخوانند. گاهی قناری ها اگر در باغ هم باشند، مانند مرغان قفس دلتنگ میخوانند. کنج قفس میمیرم و این خلق بازرگان، مرگ مرا چون قصه ها نیرنگ میخوانند. روزی همین مردم که سنگم میزدند از رشک، نام مرا با اشک روی سنگ میخوانند. این ماهی افتاده در تنگ تماشا را، پس کی به آن دریای آبی رنگ میخوانند.